درس امروز ما و شما کس از قسمت StackWise است که به معنی های اویلیبیلیتی از جمله تاپیک های اویلیبیلیتی ما و شما میره. های اویلیبیلیتی فوکس ما و شما در کدام قسمت است دوستا؟ خوب دقت کنین. یکی از خصوصیت هایی که باید نتورک ما و شما داشته باشه او های اویلیبیلیتی است، یعنی نتورک ما در هر مدت زمان، در هر تایم، در هر روز همیشه اویلیبل باشه. و خصوصا ای برای دیتا سنتر ها مهم است، برای ورچوالایزیشن کمپانی ها، برای کمپانی های که هاستینگ وبسایت داره. خب بر زیاد کمپانی ها مهم است، حتی برای اس پی ها و برای دیگه کمپانی های ما، ولی دینا بیشتر مهم است. مثلا یوتیوب، فیسبوک، جیمیل یا هومیل دیتا سنتر ها از این هستند. دیگه خدمات هاستینگ که بر ما شما میتونم، هم هاستینگ آمازون، هاستینگ گوگل، یا که وبسایت ها در اوجه هاست میشه. و آی اس پی ها خود دایم مثلا کستومر اینترنت نیاز داره، فرق نمیکنه بر از او شو یا روز. ما گفته نمیتونیم از طرف شو مثلا اینترنت نیست یا روز از این تایم تا این تایم نیست، اینترنت باید همیشه اویلیبل باشه. پس نتورک ما باید خصوصیت های اویلیبیلیتی رو داشته باشه. های اویلیبیلیتی یعنی موجود باشه، که بعض نتورک هایی که ما شما میگیریم اینترنت کانکشن ایگاپا سر از خیلی فوکس میشه، که بعضی نتورک ها هست ما کوشش میکنیم 99.99% بعضیش از فیصدی زیر بالا میبر، 99.9999% مثلا ما اویلیبل هستیم. چرا؟ اویلیبیلیتی رو همیشه چی بالا میبره دوستا؟ همیشه اویلیبیلیتی ریدندنسی بالا میبره. وقتی که ما و شما در قسمت نتورک خود ریدندنسی داریم، اون مو باعث میشه اویلیبیلیتی بالا بره. ما بجای یک اینترنت گیتوی دو تا داریم، اگر از بجای دو تا سه تا داشته باشیم بیخی بالا میره، یکی وی100، یکی دی اس ال، یکی وایرلس. هیچ وقت نتورک ما داون تایم نداره. اگر یک پاور سپلای داریم، یک منبع برقی داریم، دو تا داشته باشیم، مثلا یکی جنراتور، یکی یو پی اس، مثلا یکی برق دولتی، ای اویلیبیلیتی ما رو بالا میبره. ما اگر در دیزاین ما همیشه یک مسیر داریم، دو مسیر داشته باشیم خوبتر است، مثل سپنینگ تری رو خواندیم، هایرارکیکال دیزاین رو خواندیم. سه مسیر باشه بیخی بالاتر است، دیزاین سپاین اند لیف باز ما شما میریم میخوانیم. هر چقدر ریدندنسی بالا بره، های اویلیبیلیتی هم قدر چی میشه؟ بالا میره. تاپیک های ریدندنسی و های اویلیبیلیتی خیلی اصطلاحشون با یکی دیگه میکس کار میشه. مثلا HSRP رو که ما شما خواندیم او هم از جمله های اویلیبیلیتی میره. ریدندنسی ها زیادترشون اصطلاح های اویلیبیلیتی رو هم در خود دارن. ما یک دفعه یک سناریوی کاملا قبل از یک سر استک وایزینگ بریم، یک سناریوی ایوالویشن نتورک بر شما دانه به دانه میگم که چطوری است. ما شما اول در نتورک خواندیم که مثلا اینترنت کانکتیویتیز میاریم در اوتر وصل میکنیم، از اوتر میاریم در سویچ وصل میکنیم، از این سویچ دی سویچ و از این سویچ دی سویچ. ده اینجا سینگل پوینت آف فیلر است، ما شما ریدندنسی نداریم. به خاطر از اینکه ریدندنسی داشته باشیم چیکار میکردیم؟ اینی رو به اینجا وصل میکردیم. آل ریدندنسی بود. باز این ریدندنسی این از زمان که سویچ نه بلکه بریج بود استفاده میشد، که سپنینگ تری در بین از یاران میشد، یک کانکشن ما شما رو موقتا غیر فعال میکرد تا وقتی که دو تا کار میکنه. این کانکشن وی هر وقت یکی از این دو کانکشن قطع میشد دفعتا اینجا فعال میشد. ولی مشکلش دی بود که ما مثلا دو را داریم، در این زمان ما از یک تاش استفاده کرده میتونیم. باز سپنینگ تری رو ما شما میایم سرش دیولپ شد، رپید سپنینگ تری شد، پر ویلن سپنینگ تری شد، رپید پر ویلن سپنینگ تری شد دیگه. باز آمدیم سر موضوع ایدر چنل، گفتیم ما یک کار میتونیم بکنیم، خود دمی دیاگرام براتون نشون میکنم. بجای از اینکه یک کانکشن باشه این یار دو دانه میسازیم. چرا؟ چون هم دیتای ما و شما فستر بره، هم ای که در عین زمان ریدندنسی داشته باشیم. ایام خوب بودی در چنل، ولی باز مشکلش دی بود که یک کانکشن این یا هر کدامش لاجیکلی یک دانه شمار میشد، در حالی که فیزیکلی دو تا بود یک تا ازی داون میشد، مشکل میداد. برای نتورک های بزرگ سیسکو آمد یک تغییرات خیلی عمده را آورد که اینی دیگه در سلوشن ریدندنسی در سویچینگ آخرین سلوشن است. برای علاوه ازی که دیگه خصوصیت ها داره، یک سویچ را جور کرده به نام سیسکو چیس سویچ میگن. به نام چی میگن؟ چیس سویچ. سیسکو چیس سویچ از لحاظ قیمت خیلی بالا است و همچنان مدلش هم خیلی بالا است. اینا سریز 6500 و 4500 گیگا داره و همچنان سریز 9000 دارن. اینا یک سویچ های مدرن است، بسیار قوی است. پورت ها از اینا معمولا بالای 10 گیگ میتونه ترانسفر کنه، 10 گیگ، 40 گیگ، ای چیزا. فایبر پورت ها زیاد دارن.
دیگه اینا سویچ های است که در دیزاین هایراریکال زیادتر در کور استفاده میشه یا زیادتر در دیستریبیوشن. اگر خیلی نتورک ما شما کلان بود در دیستریبیوشن و کور از استفاده میکنن. این سویچ ها فیزیکل یک دانه است، فیزیکل یک تا، ولی چندین سلات داره. به جای چندین سلات اینا رو ما شما میتونیم فکر کنین فیزیکل یک دانه سویچ است، اما در واقع به جای چندین دانه سویچ کار میکنه. دبل پاور سپلای داره اینا، پاور سپلایش دبل است، در عین زمان دو منبع برقی ریسیو میکنن. ببینین اگر ما شما سویچ ما جدا جدا باشه به خاطر کنکتیویتی در بین از اینا باز نیاز داریم که ما شما چی کنیم؟ این دوتا رو بین یکی دیگه کنیکت کنیم. مثلا دقت کنین، من اینجا بر شما نشان بدم. مثلا اینی دو دانه سویچ ما سال خیر از StackWise وصل کردیم، باشین که من بر شما ای پیشرویش نشان بدم. اینی دو تا سویچ ما است، سویچ 3750 مدلش است، بین یکی دیگه وصل نکردیم ما شما ایرا. وقتی که هر سویچ ما اندیویدوال یا مستقل باشه باید ما شما دو تا رو بین یکی دیگه وصل بکنیم، یا از فایبر یا ایدرچنل، که اینا دو دانه بین یکی دیگه ارتباط بگیرن. از او خاطر باز یک مشکل کس اینمی است که وقتی ما دو دانه رو بین یکی دیگه شون وصل میکنیم باز جنجال میته بر ما. چرا جنجال میته؟ دلیلش است که ما مثلا 48 دانه پورت در یک سویچ ما داریم، 48 تا پورت در دیگه سویچ ما داریم. یک سویچ ما هست 1 2 3 4 5 6 7 8 مثلا 48 پورت دی است، این رو وصل میکنیم دی سویچ دیگه ما 48 پورت دی است، فرق نمیکنه لیر 2 یا لیر 3 شو رو فعلا سرش گپ نمیزنیم. وقتی که قرار باشه این 48 دیوایس ما، کامپیوتر ما یا 40 تا یا 30 تاش با بندویت خیلی زیاد میخواد به این یا دیتا سند بکنه، مثلا ما در پروداکشن نتورک هایی که ریال انوایرمنت استفاده میشه، بخصوصا در میدیا ها مثل تلویزیون ها، BBC، نیوز، مگزین، اینی جایا زیاد بندویت نیاز داره. ما اسپی ها بین دو سویچ ما زیاد دیتا تبادله میشه. یک لینک خود کفایت نمیکنه. یک لینک حتی اگه فایبر هم باشه 10 گیگ بر ما شما میده. دو تا لینک وصل میکنیم، باز اینجا دو تا لینک وصل کنیم، SFP یک تا ببخشین اسپنینگ تری یک تا از زیر فعال میمونه. بازیر دو دانه ایدر چنل میکنیم 20 گیگ میشه، ولی 20 گیگ هم در خیلی وقتا کفایت نمیکنه. چرا؟ چون اینی لینک های ما هر کدامش 1 گیگ است. 1 گیگ که باشه فکر کنین 20 دانه کامپیوتر زیجه به اوجه میتونه در این زمان دیتا با سرعت بالا ترانسفر کنه که فایبرش 20 گیگ 10 گیگ یکیش 10 گیگ دیگهش. چرا؟ چون این سویچ های ما اندیویدوالی است، مستقل است، هر کدامش یکی دیگه مستقل است. با سیسکو سویچ ها آمده که گفتم براتون به نام سیسکو چیس سویچ یاد میکنیم شما. سیسکو چیس سویچ ها خوبیتش ده است که اینا فیزیکلی یک دانه است و کنکشن بین خود از اینا دیگه نیاز به کنکتیویتی ندارن. ما مثال بر شما بیارم، اینا کلا چیس سویچ است، مثلا مدل 4500 4500 ای 4500 هستن، میبینید این 9400 است، سریز 9000 سریز 6000 هم داریم ما و شما. برای از اینا هر کدامش متفاوت است. در اینجا میبینید اگزمپلش اینه، هر کدامش. خوبیت از این سویچ ها چی است خود دوستا؟ که یکی خود چندین منبع برقی داره، میبینین هر کدام از اینا دو تا داره، یکی دو تا و به این شکل این دگایش هم. و دیگه خوبیتش دیست یک سویچ، دو سویچ، 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا، این جای چند تا سویچ کار میکنه؟ 8 تا. و دیگه ما شما به خاطر کنکتیویتی بین از اینا دیگه نیاز نداریم از یکیش دیگهش کیبل رن بکنیم، کیبل وصل کنیم. این گپ اصلا نیاز نیست. یک خصوصیت های از چی ما از کدام سویچ های ماست؟ چیس سویچ های ما است که اینی کارا رو نیاز نداریم. مثلا این ده اینجا هر کدام از این بر شما مثال بزنم. ای از سریز 6500 است. ببینین چقدر سلات های زیاد است، یکی دو تا 3 تا 4 5 6 تا این 12 سلاید هم میه سلات ببخشین. و اینا ات نیاز نداره که از ایده ای وصل کنیم باز از ایده ای وصل کنیم، چون که اینا مستقل نیستن. در واقع اینا از بک ساید، از پشت سرشان انجینش یکیش با دیگهش ارتباط داره، وصل است. نیاز نیست که ما شما اینا رو با یکی دیگه از پیشرویشون با یکی دیگه وصل کنیم. اینه ببینین این یا پشت سرشان است و شما میتونین اگر سلاتایتان کم بود اضافه کنین، یا با دیفالت که یک تعدادش کامل نیست، خالی است، مثل از اینی سیکن، مثل ازی سلاتایش خالی می باشه، پر نیست، پورت نداره. شما میتونین این پوشکای از یارو بکشین کورشه دیش پورت اضافه کنین، مثل از اینی اور سلات دیش اضافه کنین بندازین.
باز اینا دیگه از پشت سر نیاز ندارن بین یکی دیگه وصل باشن، کنیک باشن، چرا که آلردی از پشت سر وصل است، از پیش روی دیگه نیاز نیست کیبل کنیک بکنه. اینو به نام چیس سویچ ها یاد میکنن. چیس سویچ ها دیگه به حساب ریدندنسی آخرین سویچ هاست. نکس سویچ که مدل 9000 سریز است، این به جای 12 تا 16 تا سویچ کار میکنه. دبل پاور سپلای شکاین از دبل هم که زیادتر پاور سپلای داره. در CCNP ما شما کم فوکس سر از اینی سویچ ها زیاد میکنیم، چون اینا در دیستریبیوشن و کور استفاده میشه و خیلی گپا در داخل ازیست. انجینای از یا ماشینشان بعض گپا داره که باید تشریح کنیم، میره و براتون میگم. این مکمل پورتا از این میتونه فایبر باشه، تویستد پیر باشه یا میکس باشه، چرا که این سلاتایش دی اختیار خود ماست. یعنی هر کدام سویچ ازی قابل تغییر است، میتونیم بکشیم بندازیم پورتای فایبر، میتونیم بکشیم فایبر بندازیم تویستد پیر. RJ45 پورتایش مشکل نداره میشه. اینا زیادتر در نتورک های بزرگ انترپرایز استفاده میکنیم. اینی دیگه آخرین ریدندنسی سولوشن در سویچ هست که هیچ دیگه نیاز نیست ما بین پورتای اینا رو وصل کنیم. درس امروزی ما شما که استکوایزینگ است، ما شما میتونیم توسط استکوایزینگ چندین دانه سویچ ما که جدا جدا هست میتونیم کار از این چیس سویچ از پیش از اینا بگیریم. چیس سویچ تنها یک مشکل که داره ایست که این مثل سویچ های اندیویدوالی وره، اتو نمیشه توتا شود مثلا هر کدام از این در یک جای استفاده شد. نه، این باید فیزیکلی در یک رک باشه، در یک لوکیشن باشه. سویچ های اندیویدوالی ما خوبیتش خود استاد ایست. من یک دفعه بر شما بگم این یه فلور منزل اول، منزل دو، منزل سوم، منزل چهارم، پنجم، ششم، هفتم، هشتم، نهم، دهم. فکر کنم در یک تعمیر استفاده میکنیم شما. یک تعمیر بسیار بزرگ است. مثلا اینی سرور روم ما است. سویچ های مستقل که باشه، دانگکی که باشه، خوبیتش دیست ما میتونیم در هر منزل یک دانه سویچ بانیم. در اینجا یک دانه سویچ بانیم، در اینجا یک دانه سویچ بانیم، یا حتی در یک منزل دو دانه سویچ هم میتونیم بانیم در هر کدام از این. بازینی سویچ ها را کلا میاریم. فکر کنین اینی یا اکسس لیر سویچ های ماست. در هایرارکیکال دیزاین خو یادتان مونده اکسس لیر سویچ های ماست. باز اینی یک دانه چیس سویچ خریداری میکنیم. یونو چیس سویچ ما شما باشه. باز کلا میاریم از اینی اکسس سویچ های خود دیجا کنیک میکنیم، از این اکسس سویچ های خود میاریم دیجا کنیک میکنیم کلا. باز امی کور سویچ ما یا دیستریبیوشن سویچ ما که اینجا پیشتر براتون نشان دادم چیسیس فقط به خاطر کنیکتیویتی از این شما یوز میکنیم، نه به خاطر دیگه گپ. چرا که اینی سویچ مثل از یاور توتا نمیشه در چند منزل بانیم، باید فیزیکلی در یک لوکیشن در یک رک باشه. استکوایزینگ هم عین کارو بر ما شما میکنه. اگر شما میخواین مثل از این چیس سویچ وره چندین دانه سویچ دانه بیارین یک دانه بکنین و سرعت خیلی زیاد بین از اینا ترانسفر شود، دیگه ای در چنل کار نباشد، دیگه سپنینگ تری دیگه کار نباشد، دیگه ایش ما نیاز نداشته باشیم از پورتای پیشرویزی وصل کنیم. میگیم ای در چنل خوب است اما مشکلش ده چیست؟ سعی کنین من یک مثال بر شما میگم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پورت از زیر دی وصل میکنیم. و دیگه چی؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پورت زیر دیجا وصل میکنیم. 8 تا دیجا 8 تا دیجا 16 تا 8 تا دیجا 8 تا دیجا 16 تا 16 و 16 32 پورت ما فقط به خاطر کنکتیویتی بین سویچ ها استفاده شده. 32 پورت ما، در حالی که بین از اینا آخرام سرعت چقدر ما شما ریسیو میکنیم؟ 8 گیگ ریسیو میکنیم. 1 گیگی اگر باشن هر کدام پورت ما شما. میگیم ای پورت پیشروی سویچ های ما را زیاد مصرف میکنه، زیاد میگیره، در حالی که سرعتش خیلی کم میشه. آخر 8 گیگ ریسیو میکنیم بین سویچ های ما، اما 32 دانه پورت در 3 سویچ ما را مصرف کنه. 32 پورت تقریبا یک سویچ جداگانه خود از اون میشه. باز ما میگیم یک کار شد که پورت های پیشروی هم زیاد نگیره، ریدندنسی هم باشه، های اویلیبیلیتی هم داشته باشیم، دیگه اسپنینگ تری هم نیاز نباشه، کار چیز سویچ هم ازش بگیریم. اینمی اصطلاح اینمی کار را برای ما شما استکوایزینگ میکنه. استکوایزینگ فقط یک گپ داره که سویچ تان مدلش از 3700 به بالا باشه. از 3700 پایین معمولا سویچ های سیسکو نداره، از 3700 سریز بالا باشه. این سویچ ها وقتی که ما شما میگیریم خریداری میکنیم در پشت سر خود پورتای استک داره. پورتای استک داره. من اینجا چند تا سویچ رسم میکشم باز میریم سر تشریح.
پورت های استک از یا در هر سویچ دو دانه پورت استک داریم ما و شما، یکی دوتا یکی دوتا یکی دوتا. این باز اینا رو براتون نشان میدیم، یکی دوتا. وقتی ما میخوایم پورت های استک را وصل کنیم، این یک دو در کلگیش یک دو یکی دو یکی دوتا. معمولا از دوتا زیاد نداره، در سویچ هایی که ما خودمون شخصا دیدیم از دوتا زیاد نیست. ما شما چی کار میکنیم؟ از پورت یک ازی میگیریم در دوی ازی میندازیم، از یک ازی در دوی ازی، یعنی میشه استایل ازی وصل کردن است. از یک ازی در دوی ازی، از یک ازی در دوی ازی. ای ولی ریدندنسی نداره. مثلا اینی اگه از اینجا قطع شود دیگه ارتباطات بین کل گیزی قطع میشه. باز یک دانه میگیریم از دوی اولی ما این میاریم در یک بالایی میندازیم. اینا اگه اینی قسمت قطع شود دیتا از این سون میتونه بره به اون. یا اگه اینجا قطع باشه دیتا میتونه تو بیاید این سویچ، از این سویچ بره این سویچ، از این سویچ بیاید پایین. به این شکل هم ریدندنسی شد، هم خوبیتش دیست که ما شما اینا رو وصل کردیم بین یکی دیگه شون. و این پورتای سویچ ما شما پورتای پیشرویش نیست، پورتای است که در پشت سرش است، یعنی کاملا پورتای جداگانه است. استکوایزینگ جاهایی که دارین ریکامند میکنم 100% از این استفاده کنیم. در دفترهایی که فعلا سویچ های خود اپگرید میکنن مکمل از امی دارن. خیلی خصوصیت ها داره که امروز ما شما میخوایم سر از این بریم بحث کنیم. چون استک کیبلای ما شما زیاد طولانی نیست، 3 متر 5 متر شاید تا 10 متر هم بیایم، 5 متر شما استفاده کردیم، شاید 10 متر هم اینا باشن. از اون خاطر باید یا مثل چیس سویچ ها وری در فیزیکلی لوکیشن یک دانه باشن، یعنی در یک رک باشه، در یک سرور روم باشه. ات نمیشه توتا باشه. اگر توتا باشه در چندین منزل مثل که پیشتر گفتم بازو راه حل نداره، باید فایبر نوری وصل کنیم. خب High availability یا switching redundancy feature خصوصیتش دیگه است که هم در بخش redundancy سویچ ها استفاده میشه و ما و شما میتونیم تا چند دانه سویچ یک جایی بسازیم، تا 9 تا سویچ یک جایی بسازیم. وقتی که ما و شما مثلا چند تا اینجا سویچ داریم، سویچ یک ما، دوی ما، سه ما، چهار ما، 5 ما، اینا رو که کیبل استک وصل میکنیم، اینا 5 تا سویچ نیست، در واقع اینا از لحاظ کانفیگریشن، از لحاظ منیجمنت، وقتی که اینا رو بین یکی دیگه وصل میکنیم میتونیم کانفیگریشن بکنیم. اینا 5 تا جداگانه نیست، اینا به حساب کانفیگریشن یک دانه میرن که اینا رو باز ما براتون نشان میدم چند تا میشه. در واقع اینا یک دانه میشه، دیگه جداگانه کار نمیکنن، مستقل یک جای میشه. مثل که استک سویچ ما 12 دانه است، اما در واقع انجینش، کانفیگریشنش، منیجمنتش از یک دانه میشه، از یک جای است، سپریتلی کار نمیکنه. خصوصیت دیگه‌ای است فاست پرفورمنس است و همچنان در عین حال ریدندنسی داریم. وقتی ما شما از کیبل استک اینا رو بین یکی دیگه‌شان وصل میکنیم، کیبل استک میتونه از 32 گیگابیت پر سکند تا به نظر به سویچ ماست تا 480 گیگابیت پر سکند دیتا رو ترانسفر کنه. ببینید ما شما ای در چنل وصل میکردیم، در بین هر سه سویچ 32 پورت ما رو میگرفت. چقدر جنجال و مشکلات ها داشت. آخرش هم 8 گیگ. در اینجا از استک وصل میکنیم، در حالی که 32 گیگ تا 480 گیگ میتونه ترانسفر کنه. نظر به استک ما و نظر به سویچ ماست که این بازی رو براتون اینا رو نشان میدم. سرعتش بالاست، پورت کم میگیره، دیگه لوپ نمیشه. چرا؟ چون دیگه اینا از لحاظ لاجیکلی یک دانه سویچ گفته میشه. وقتی که یک دانه شد اسپنینگ تری دیگه هیچ نیاز نیست، اسپنینگ تری ما شما نداریم، لوپ نمیشه و مثل ایدرچنل پورت زیاد هم مصروف نمیکنه، ضایع نمیشه. مثلا اگر ما شما بخوایم این سرعت 32 گیگ خواهید نمیشه، آخرش 8 گیگ شوه، یا مثلا دو دانه فایبر وصل کنیم 10 گیگ شون، 20 گیگ شون. چقدر پورت فایبر ما را اگه تویستد پیر باشه، تویستد پیر ما شما را اینا میگیرن، مصروف میکنن. و وقتی که اینا را ما شما به این شکل که در یک سلاید ها میبینین وصل میکنیم، این میبینین از پورت 1 در 2 1 در 2 1 در 2 باز از یک بالا در 2 یا پایینی آوردیم وصل کردیم. اینا مثل چیس سویچ میشن، مثل مو سویچ که براتون نشان دادم اول، مثل از اونمو کار میکنه، کلا یکی میشه. و اینجا ما شما یکی StackWise داریم، یکی StackWise پلاس. براتون ایره هر دویش نشان میدم تفاوتش چیست. خب دقت کنین دوستا،
اینی کیبلایی که ما این دو تا سویچ بین از یا وصل کردیم اینا به نام استک وایز یاد میشه. کیبل چی برش میگن؟ استک وایز. اینجا من خود کیبلشون بر شما نشان میتم. کیبل های از اینا کس استک وایز به اینی شکل است. اینا ده اینجا که میبینین کوتاه هستی، مثلا 15 سانتی می چیزا یا 20 سانتی شاید بیا وصل میشه بین از اینا. بسیار کیبل سنگین است. معمولا تا جایی را که بعض داکیومنتری ها رو ما خواندیم داخل از این کیبل دو تکنولوژی میکس شده، فایبر و ایترنت، فایبر و کوپر میکس شدن، یعنی هم مس و فایبر یک جای شده. دیگه زیادتر داکیومنتری ها مترست این معلوم نیست، بازی رو ببینین که راست است یا غلط. خوب ما شما دویش کار نداریم. اینجا میبینین پورتایش هم به این شکل است، یعنی پیش رویش. این استک وایز یاد میشه. کیبلش هم به نام کیبل استک میگه. سویچ ما استک سپورت میکنه. باز این سویچ های ما 3750 است. در بسیاری از نتورک های فعلی که خریداری میکنه و ما کار کردیم در وزارت خانه جایا، باز اونا سویچ 3850 از 3850 بالاتر استفاده میکنه. در یکی از دفترهای شبکه‌های مخابراتی بود، در دیتا سنترش اونا سویچ های خود اپگرید کردن. در 3 نمایندگیش ما اونا رو کانفیگر کردیم باز برشان. سویچ های مدل 9000 سریز گرفته بودن اونا. 9000 سریز هم که از 3800 سریز به بالا 9000 سریز اونا باز StackWise پلاس دارن. StackWise پلاس خوبیتش دیست که میتونه 480 گیگابیت دیتا ترانسفر کنه. سکن من اینجا کیبل استک بزنم، استک کیبل. برای ما شما دو رقم کیبل استک را میاره. یکی که من فعلا براتون نشان دادم، یکی میبینین کم مدلش فرق میکنه. اینا سرعتش به مراتب بالاتر است. این استک کیبل است که میجه براتون نشان دادم. استک وایز که هست این یا استک وایز است، استک وایز پلاس. یعنی 480 که نوشته است، یعنی تا 480 گیگابیت دیتا رو میتونه ترانسفر کنه. اینا از این کده بهتر است که بلاش بسیار محکم شخ و قاق هستن که ما شما سویچ ها رو میتونیم بین یکی دیگه استفاده کنیم. در مدل 3850 کس از این استک وایز پلاس میخوره. بازی رو براتون تشریح میکنم. این گپ نه تنها در سویچ های سیسکوست که بلکه فعلا سرورام یک تعدادش از امی داره و از این وصل میشه. سرورام به خاطر استوریج اسکزی استور کردن دیتا هم از استک وایزینگ استفاده میکنه و بین یکی دیگه اینا رو ما شما میتونیم وصل کنیم. اینا هم سویچ های ما شماست. این پیکچر رو سیف بکنم. این هم سویچ های ما شماست. این مدل سویچش دقیقا معلوم نیست، به نظرم که 3850 یعنی سویچ 3850 داریم که وصل شده. خب دیگه موضوعی که تفاوت بین استک و استک وایز، در استک وایز پلاس باز 480 گیگابیت رو میتونیم. در به خاطر جور کردن ای باید سویچ های ما شما سریزش 3750 با بالا باشه یا 3750. ای و اکس ای گپاش فرق نمیکنه. 3750 3850 9000 سریز و ای گپا سرعتش تا 480 گیگ رو میتونه و ضرورت به کیبل استک داریم. و دیگه همچنان خوبیت عزیز است که وقتی ما شما سویچ های خود از طریق استک وصل میکنیم نیاز نداریم هر سویچ خود دانه به دانه کانسول دش کانکتیویتی بکنیم، کانفیگر بکنیم. شما میتونیم از بین از این سویچ ها اینا در بین خودشان 1 2 3 4 5 تا سویچ داریم. اینا میان الکشن انتخابات صورت میگیره، جریان داره. یکی از سویچ های ما نقش ماستر را میگیره، استک ماستر میشن. دیگه سویچ های ما استک ممبر میشن. ممبر یعنی عضو است، یا ممبر میشه یا ممبر میشه یا ممبر. کلا اینا چی میشن؟ ممبر میشن. وقتی ما شما کانسول را بندازیم در سویچ یک ما دوی ما یا سه یا چهار یا هر سویچ ما که کانسول رو بندازیم، ما در واقع اونم یک سویچ کانفیگر میکنیم که کدام سویچ است؟ سویچ ماستر است. از اون موجه کانفیگریشن کلگیش میاد. از این میجه میتونن پورتای سویچ 1 و 2 3 کلگی رو براتون ببینین. ما چطور بفهمیم یک سویچ ما ماستر است یا ممبر است؟ از فیزیکلی تو میبینیم. خب دقت کنین دوستان، باشین که من وب کام رو بر شما بیارم. اینجا دقت کنین، سویچ بالایی ما یک دانه گروپک که داره به نام ماستر است، اویش روشن است. ولی سویچ پایینی ما ماسترش روشن نیستک، او در واقع ممبر است.
چرا شفاف نمیشه؟ این میبینین گروپک که ماستر نوشته است روشن است و دیگه گپایش، ولی پایینی ماسترش روشن نیست. پس کدام سویچ ما در واقع ماستر است؟ سویچ بالایی ما من حیث ماستر است و پایینی ما منبر است که ما شما اینا رو میریم در قسمت کانفیگریشن ازیم. از لحاظ فیزیکلی همطوری ما شما این سویچ های خود میفهمیم که اینا ماستر هستن یا سویچ های ما شما چی هستن؟ منبر است. از همین طریق فهمیده میشه، دیگه کدام گپ خاص نداره. خب استاد a quick question اگر انترپ نه وقتی که ما شما 10 تا رو خود نمیتونیم، گفتیم در این حالت فقط 9 تا سویچ میتونیم. 9 تا سویچ بین یکی دیگه شون که وصل کنیم، در بین اینا باز اتومات خودشون ریستارت میشن. ریستارت که شدن در بین یکی دیگه خدا اینا انتخابات میکنن که بازو پروسس داره، میایم سرش گپ میزنیم. هر کدامش که بالاترین پریوریتی رو داشته باشه، مک آدرس داشته باشه، و ماستر میشه. و نموش که ماستر شد، گروپک ماسترش روشن میشه، ما شما میفهمیم که اینمیش ماستر است. خب استاد بخش یک سوال هم اینجا استاد، بین از سویچ ها یک استاد مدل از اینا باید یک چیز باشه کلشان یا فرق نمیکنه؟ و دیگه استاد که وقتی که استاد اینا را استکیبل وصل میکنیم iOS از اینا و دیگه کانفیگریشن های از اینا باید دیفالت امرو یک دیگر رپلیکیت میکنه یا اونا را باید کانفیگر کنیم کلشان؟ خوب گپ. اینجا چند گپ است. یکی که موضوع مثلا در 3750 سریز، اینی سویچ هایی که اینجا ما داریم 3750 مدلش، کلان استک پورتاش یک رقم است. اگر سویچ 3850 میشه، باز استک پورتش تغییر میخوره و استک نمیخوره، استک وایز میخورن. باز باید است که شما کار کنین که یا سویچ های تان 37 بگیرین کلگیشه یا 38 بگیرین، یا اگر 38 میگیرین باید پورت استک بگیرین که همراه از یا سپورت کنه استک وایز پلاس، یعنی پورتایش نباشه. یکی که سرعت از یا اسپید از یا باید سیم باشه بین یکی دیگه، که دیفرنت نباشه، و استکیبلایشون هم بین یکی دیگه سیم باشن. یک موضوعی که دیگه گفتین مسئله iOS و ایگا پایش میاد. وقتی ما معمولا اینا رو بین یکی دیگه به شکل استک وایز وصل میکنیم، زیادتر وقتا ما دیدیم کانفیگریشن های اندیویدوالی از یا پاک میشه. یعنی او کانفیگریشن هایی که ما مستقل هر کدامشون داریم پاک میشه، ریلود میشه. باز اون مؤثر باید کانفیگریشن های خود ما شما رن بکنین داخل ازی. iOSش فرق نمیکنه، اون هر کدام سویچ ما که ماستر شد اون مو iOS است در کلگیشان. اون فرق نمیکنه منبر iOSش پایین است یا بالاست. اینجا مهمی است که باز در الکشن مهم است، هر کدامش iOSش بالا بود او ماستر میشه. این در الکشنش است، در بین انتخابات که میشن بینشان. ولی هر کدامش که ماستر بود اونمو رو که بزنیم اونمو iOS ما شما کانفیگر میکنیم، منبرایش دیگه اصلا مهم نیست. تشکر استاد. دیگه وقتی که ما شما کانفیگر میکنیم، تمام سویچ های ما ویلنش، مکتیبلش، کانفیگریشنش اینا کلن سیم میشن و ما شما نیاز نداریم 9 تا سویچ خود هر کدامش دانه به دانه آی پی بتیم به خاطر تلنت شدن، اس شدن یا منیج کردن. اونم یک دانه ماستر که آی پی آدرس دادیم، از اونمو میتونیم ما شما تلنت چیم و وقتی کور تلنت کردیم کلن کلگیش میتونیم از اوج ما شما کانفیگر کنیم. اینا رو دقت کنین، تیوری بس است، بریم در عملی یک دفعه من شانتان بتم ببینین چطوری میشه. خب قبل از اینکه بریم در عملی سعی کنین ما اینجا کنسول دمو بالایی که ماستر است فعلا وصل کردیم، در اینجا وصل است و اینا بین یکی دیگه وصل شدن. میریم در تراترم ما، در تراترم ما میریم در فایل نیو کانکشن وصل میکنیم، میره انتر میکنیم، داخل سویچ ما رفتیم. یه سویچ ماستر ما از خود دوستا شو دقت کنین آی پی انترفیس بریف برش میگیم. شو آی پی انترفیس بریف که میگیم میاییم پایین پایین پایین. دقت کنین اینجا اینی 48 پورت و 4 تا فایبر نوری از یک سویچ ما بود. میاییم سر دیگه سویچ ما، هر دو سویچ ها رو پورتایش ایجا بر ما نشان میده. دیگهش که است تک 3 بر 0 شروع شده به می شکل ادامه داره تا به چنده 3 بر 48 را. یعنی هر دو سویچ پورتایش دیجه بر موشمو چی کد نشان داد، هر دویش یک جای شد. 48 تا جمع 4 تا فایبر از یکی، 48 تا جمع 4 تا فایبر از دیگه.
و خب دقت کنین ما میریم کانفیگریشن ترمینال، امی سویچ بالای مارنام شما میبینید سویچ یک MASTR ماستر MASTR ماستر صحیح. اینال سکن کانسول خود عزیز میکشم در سویچ پایینی ما در کانسولش وصل میکنیم. در کانسول پایینی سویچ ما که در اینجا است وصل کنیم. دقت کنین باز میریم در تیراتر که انتر کنیم ما درست از کانسول شفت کردیم ولی هنوز هم در کدام سویچ ما هستیم؟ ماستر هستیم. شما در 9 دانه در هر کدامش که کانسول کیبل تان وصل کنین در واقع اونم یک دانه سویچ کانفیگر میکنین که اونم کدام سویچ است؟ در واقع ماستر است. در اینجا هم کار کانفیگریشن کنیم همون چیز است، فرق نمیکنه. اگر ممبر رینیم کنین او هم ممبر رینیم میشه. در واقع اینا جداگانه کار نمیکنن، اینا یک جای کار میکنن بین یکی دیگهشان. شو سویچ بزنیم بر ما شما نشان میده که سویچ که پورت نمبرایش به 3 شروع میشه اونو من حیث ماستر است و مک آدرسش اینی چیز است. ببینین اینجا مک آدرس از ای است، این پریوریتیش 5 است، این پریوریتیش چند است؟ 10 است، در حالی که پریوریتیش بالاست ولی این ماستر شده. باز میایم چرایش باز براتون میگم، اوجه خیلی استپا داره، دلیلش است که این ماستر شده. هر دویشان ریدی فعال است، کار میکنه. مک آدرس ممبر ما اینی چیز است، مک آدرس ماستر ما ای است. شو آی پی انترفیس بریف. اینجا دقت کن، یک موضوع میخوایم براتون بگم دانه دانه پیش بریم که گنگس نشین. اینجا یک اصطلاح داریم 2/0/16 و 2/0 چند و گپا ای چی است؟ مثلا نوشته است یا فست ایترنت یا گیگ ایترنت، دویش فرق نمیکنه. 2/0/1 اینی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 تا 48 میره کی نشان دهنده پورت نمبر ما شما است. پورت نمبر است. اینی زیرو نشان دهنده مادیول و سلات و ایگاپای ما شما است که نشان میده که در سویچ ها مادیول معمولا همیشه 0 می باشه، در اوتر معمولا زیاد تغییر میکنه، چرا که ما سریال انترفیس ایگاپا کنیک کرده میتونیم مادیولش چنج میشه. این در سویچ معمولا یکی است. اینی عدد که قبل از این قرار گرفته در پکیت تریسر شما اگه دقت کنین اینمی 2 دانه را دارین، مثلا 0/1 0/2 0/3 0/4، ولی دینی سویچ 3 خانه ای داریم، مثلا 2/0/1 2/0 یا 3. اینی میتونه از 1 شروع شود 2 3 4 5 6 7 8 تا چند بره تا 9 که اینی می نشان دهنده استک سویچ های ما شما هست که تا چند تا رو میتونه بره تا 9 تا. و وقتی که شما میخواین کانفیگر کنین سویچ میفهمه، بر اساس از اینی میفهمه که مقصد شما کانفیگر کردن کدام سویچ است. یعنی چطوری؟ یعنی وقتی که من امیال میرم داخل سویچ خود بگویم انترفیس رنج 2/0/1 الا 10، یعنی سویچ میگم من میخوایم کدام پورتا رو کانفیگر کنم، پورتایی که از سویچ ممبر دوم ما هستک از پورت 1 تا در میخوایم کانفیگر کنم. اگه اینی رو 3 بزنم سویچ میفهمانم که نه از سویچ 2 ما نه از سویچ 3 ما که فعلا من حیث ماستر است اون امور ما میخوایم پورت 1 تا 10 چی کنم کانفیگر کنم. بازی میتونن با این سویچ پورت مثلا مود اکسس دیگه سویچ پورت اکسس ویلن مثلا چند باشه 100 یا 200 یا هر چی که میخواستین باشه. اون ویلن نبود اتوماتیکلی جور شد. دیگه سعی کنین شو ویلن بریف که میگیم بر ما شما نشان میده که ویلن از این نمبر 1 است، ویلن دیفالت. سعی کنین در ویلن دیفالت هر دو سویچ ما کل پورتایش دیج است، یعنی پایین میایم دگامی ادامه داره تا به اینجا تا اینی قسمت کلا در پورت چند است؟ در پورت 1 است، یعنی در ویلن 1 است. ببخشید فقط ما از سویچ 3 ما از پورت 1 تا در اینجا جور کردیم. دیگه هیچ نیاز نیست شما کانسول تان تبدیل کنین یا در هر سویچ تان دانه به دانه تلنت سه چین. از اینجا میتونین انترفیس رنج فست ایترنت 2/0/1 الا مثلا 25 را چی میخواین، پورت سکیوریتی میخواین، هر چی که میخواین اینجا میتونین کانفیگر کنین. سویچ پورت مودش مثلا اکسس باشه، سویچ پورت اکسس ویلن 200 باشه، مثلا سویچ پورت وایس
ویلنش باشه 300 یعنی انت میکنیم شو ویلن بریف میگیم بر شما نشان میده که کلا امو پورتای ما عضو ویلن 200 شده. دیگه نیاز نیست در هر کدامش کانفیگر کنیم، کانسول خود تبدیل کنیم. اینترفیس که در هر سویچ اندیویدوالی کلش از یک جای میشه، دیگه مودا خب به هر صورت میشه و میشه، دیگهش خب گروپ کیست. ما هر کار میتونیم اینا سر از یا انجام بدیم از یک سویچ خود. اگر کانسول دوباره تبدیل کنیم بریم در سویچ دیگه، ما عین کار در مو سویچ ما هم سعی کنین ماستر است، میریم کانسول خود از اینجا میکشیم در پورت در سویچ بالایی خود میزنیم، میریم در اینجا دوباره دمی سویچ هستیم، سعی کن شو ویلن بریف میگیم. در اینجا که بیایم امو ویلنایی را که در اوج ما و شما کانفیگر کرده بودیم در واقع در اینجا هست. ویلن 100 200 300 هر سیش هستن. دیگه شو سویچ دقت کنین، شو سویچ نشان میده که ما دو تا سویچ فعلا وصل کردیم، سویچ 2 و 3 را. یکیش ممبر است، دیگهش ماستر، هر کدامش که اینی علامت داشت ماستر است و پریوریتی گپاش شما خودمون میتونید تغییر بدین. فعلا هر دویش ریدی است، کار میکنه. شو سویچ اینجا کوئسچن مارک میزنیم. استک رینگ اول ما اسپید شو میزنم. شو سویچ استک رینگ اسپید فعلا هر دو کیبل ما کار میکنه، هر دویشون 32 گیگابیت میتونه ترانسفر کنه. فول زمان است که از این استک کیبل های ما، از این استک پورت های ما هر دویش کار کنه. 7 زمان است که یک دانش کار بکنه. اگه اینجا 7 بود StackWise پروتکل ما، StackWise پلاس نیسته. دیگه میتونین برش همی کامنده بگویم سپید نه اکتیویتی. اکتیویتی بر ما شما نشان میده که سویچ 2 ما اینه قدر فریم سند کرده، سویچ 3 ما اینه قدر فریم سند کرده، توتال اینه قدر فریم شده. فریم خود میفهمین، پاکت نه فریم. وقتی یک دیتا در لیر 2 انتقال پیدا میکنه رو به نام فریم یاد میکنیم. شو سویچ دیگه ایجا میتونین بگوین استک پورتایشو بر ما نشان بده. نشان میده پورتای یک از هم کار میکنه، پورتای دویش هم کار میکنه. دیگه شو سویچ نیبر بر ما شما نشان میده. نشان میده از پورت سویچ 2 در 3 ازی وصل شده، از 2 ازی در 3 ازی وصل شده. شو سویچ دیتیل بازی هرچی که میخواستین خودتان اون تایپ بکنین براتون نشان میده. اگر شما میخواین یک سویچ خودتان و قصدن ماستر بکنین میتونین بگوین سویچ کدام سویچ. سویچ 1 2 3 تا 9 رو میبینین، از 9 زیاد نداره. سویچ 2 من میخوایم پریوریتی زیر بالا ببرم، پریوریتیش مثلا از 1 تا 15 زیاد کنین کم کنین. پریوریتیش که بالا باشه اونمو چی میشه؟ من حیث استک ماستر میشه. ری نمبر میتونین نمبر مثلا میگم دور نمبر شما تغییر میخوایم بتونم 1 بکنم، این گپا چنج کنیم. استاد ببخشید پیوریتی نمبر از شمارش از چند شروع میشه با چند ختم میشه؟ از 1 شروع میشه با 15 ختم میشه. هر سویچ ما که بالاترین پریوریتی داشت اونمو من حیث ماستر میشه. ولی اینجا دیگه گپ است. دلیلش است که ما سویچ بالایی را 5 دقیقه پیشتر از سویچ پایینی روشن کرده بودم. از او خاطر است که سویچ بالایی ما من حیث ماستر شده. شو ورژن اگر بزنیم باشین که اینجا بر ما نشان خواهد داد یا نه. سویچ یک ما 1 هاور و 3 دقیقه میشه که روشن شده باشین که اینجا نشان خواهد داد سویچ های ما را. سویچ 2 ما خب اینجا نشان نمیده. خب اینجا باز میایم سر پروسه الکشنش گپ میزنیم، براتون نشان میدم که یکیش نظر به دیگهش چی گپ داره که اولویتش بالا میره. خب دیگه اینا ما شما نیاز نیست که سویچ های خود از پیش رویش وصل بکنیم، کلا به این سیستم وصل میشه. StackWise گفتیم، StackWise پلاسش هم اینی گپ است. کامندایش یک چیز است، فقط نوعیت کیبل فرق میکنه. اینجا 32 گیگابیت نشان میده براتون، اونجا 480 گیگابیت براتون نشان میده سرعتشانه. اینا در سویچ نه فعلا، بلکه این در سرورام آمده. تکنولوژی ازی استفاده میشه یوز بکنیم. ما شما سرورا رو بین یکی دیگه شان از این میتود ما شما میتونیم کانکت بکنیم، دیتا خیلی زیاد بین زیاد تبادله شوه و کانکشن شوند. خب دیگه بر علاوه از این گپا میایم سر گپ بعدی ما. StackWise و استک ماستر گفتم ممبر و این گپایشانه.
کانفیگریشن راوتینگ پروتکل های گپ کلا بینشان هر تغییرات که ما در یکیش بیاریم اونمو در واقع ماستر است. ماستر رو کاپی میکنه با کلگیش میته، باید سیف بکنیم. خب پروسه الکشن سویچ های ما که کدام سویچ ما من حیث ماستر شوه و کدام سویچ ما من حیث منبر شوه، اول نظر به پریوریتی است. اگر من میال سویچ ها را هر دویش ریستارت بکنم، سویچ پایینی ما، سویچ دوی ما من حیث ماستر میشه. چرا؟ چون پریوریتیش 15 بود، دیگه 5 بود. دیگه نظر به هاردویر است. هاردویر مثلا مثال بر شما میگم، امی سویچ هایی که ما اینجا داریم هم دو رقم است هاردویرش. باشین ما وبکم براتون نشان بدم. یکی اینی سویچ های دوتایی که در اینجا میبینین اینی است. یک دونه سویچ دگام که اینجا ما داریم که هم 3750 است. اینی سویچ است، ولی ورژنش که تزو فرق میکنه. میبینین او از لحاظ برداری خود یعنی از لحاظ فیزیکلی کم خردتر از است. او ورژن 1 است، این سویچ های ما ورژن 2 است. اگر اینی رو که تزو اصل کنیم، اینی سویچ ورژن 2 ما و شما چی میشه؟ ماستر میشه. از لحاظ هاردویر مدلش بالاست. یا مثال بر شما میگم، اگر شما یک دانه سویچ 3850 رو با یک دانه سویچ 3750 استک وصل کنین که اگر استکایش هر دوی سیم باشه، اونمویش ماستر میشه که مدلش بالاتر است. از لحاظ سافیر مثل که پیشتر ثروت علی از سوال کرد، اگر در بین از اینا یکیش iOSش 15 باشه، دیگهش 12 باشه، اونمویش ماستر میشه که iOSش چند استک؟ 15 هست. البته شاید در دفعه اول نشه. وقتی که یک دفعه کل سویچ ها را سیو میکنیم، ریلود میکنیم، باز اونمویش میشه. دیگه پریوریتی رو خود گفتیم. دیگه دیفالت کانفیگریشن. اگر فکر کنید یک وقت که پریوریتی از یا یک چیز است، هاردویر هم یک چیز است، یک مدل است، حتی یک ورژن هم فرق نداره، iOS شان هم کلا سیم است، هر کدامش که کانفیگریشنش دیفالت بود، هر کدامش که گفتیم کانفیگریشنش دیفالت بود، یعنی دیفالت کانفیگریشن داشت، اونمو میشه من حیث چی میشه؟ ماستر. فکر کن شما دو تا سویچ کانفیگر کردین، یک سویچ هیچ کانفیگر نکردین. وقتی که این میاره از استک وصل کنین، اونموش ماستر میشه که دیفالت کانفیگریشن است. یعنی کانفیگریشن های دیگهش چی میشه؟ پاک میشه. اپ تایم هر کدامش که دیر وقت است روشن است، اونو من حیث ماستر میشه. یا کاتگوری سعی کنین، اول پریوریتی مزنکت هاردویر مزنکت سافتویر هم نبود، دیفالت کانفیگریشن. اگر کلگی از استیپا سیم بود، اتو امکان نداره هر دویشون در سیم سکند روشن شده باشه، حتما یک دو سکند پس پیش است. اگر فرض بکنیم هر دویش در سیم سکند هم روشن بود، هر کدامش که مک آدرسش بالا بود، من حیث چی میشه؟ من حیث روت میشه، من حیث ماستر میشه. دیگه وقتی که یار از استک وصل میکنیم، باید اینا از لحاظ فیزیکلی مثل چیس سویچ معمولا در یک لوکیشن باشن، در یک سرور رو میگپا. چرا که اینا استک کیبل های ما طولانی نیست مثل کیبل فایبر 100 متری گپا وصل شود بین یکی دیگه. و اگر ما شما دینی عکس ببینین، اینی متن آخری ما مربوط از این میشه. اگر ما ایدر چنل استفاده کنیم، این یک تا دو تا سه تا چهار تا سویچ های ما را، یکی دو تا سه تا چهار تا سویچ ها رو بین یکی دیگه ما شما استک وصل کردیم، استک کنکشن داریم. وقتی اینی را با چیس سویچ او طرف او را میبینین، یکیش دیگه سلات زدیم، دیگهش دیگه سلات زدیم، دیگهش دیگه سلات زدیم. اینیا رو وصل کنیم، این هر دو یکی دیگه خود اتومات میفهمه و فرق نمیکنه که ما ایره در هر سویچ وصل کرده باشیم. اتوماتیکلی در چنل ایسونام میفهمه ما در یک سویچ هستیم، در واقع اوسونام میفهمه ما در یک سویچ هستیم. یعنی تو نیست که در چنل وقت کرییت کنیم بگوییم این چه رقم میشه، یک دانه ازیده ای سویچ است، یک تا ازیده ای سویچ است، یک تا دیگه ازیده ای است، یک تا دیگه ازیده ای است. نه چون اینا لاجیکل یکیست، در هر کدامش کنیک کنین اون مو در واقع در یک سویچ کنیک میشه و دو جام در سلاتش کنیک کنین در واقع در یک دانه میشه. از او خاطر ای در چنل هم که وصل میکنیم، هر دو سویچ های ما را من حیث یک دانه میشناسن. این خصوصیت استکوایزینگ و استک کیبلینگ است که ما شما در اینجا گفتیم. اینال یک بریک میگیریم، هر کسی که سوال داشت میشه پرسان کنن. Quick question استاد، در استک کیبلینگ استاد آیا کدام کیبل مشخص موجود است که ما از ماستر کیبل خود از یک از ماستر سویچ خود بتانیم
به شکل ایترنت از یک تا کیبل یک پورت داشته باشه، طرف دیگه ایش 4 پورت داشته باشه یا 4 کانکشن داشته باشه. یک چیز موجود است یک کیبل؟ نه، او کیبل که خودت میگی او آکتل کیبل است. آکتل کیبل داره متک کار میکنه ولی کار از او کاملا دیفرنت است با اینا. استک به حیث استک ایترنت است. به حیث ایترنت استفاده میشه. استک که هستم یک دانه کیبل داره که یک طرفش هر دو طرفش سیم است، مثل میبینید کلا بین یکی دیگه سیم است. او کیبل خودت که میگی او آکتل کیبل است. آکتل کیبل باز کارکردش کاملا متفاوت است با ای به خاطر اکسس دیوایس ها استفاده میشه که یک طرفش به این شکل است، دیگه طرفش ایترنت میخوره. دیگه سوال دوستا؟ استاد یک سوال ببخشید که می استاک کیبل استاد از یک سویچ در یک سویچ فقط یک استاک کیبل وصل میکنیم، چون شما در این دو دانه سویچ دو تا وصل کردیم استاد. نه، ما شما در کل خب ما چون دو دانه سویچ دارم دو دانه وصل کردیم. اگر شما بیشتر از دو دانه داشته باشین بازم به اینی شکل، یعنی کلا از هر دو پورتش استفاده میشه، از یک در دو، یک در دو، یک در دو، باز از آخری دول میاد. ما در کل از هر دو پورتش استفاده میکنیم. اگر از یک پورت استفاده کنیم این 7 دوپلکس میشه یا 7 میشه، نیمه میشه، با صورتش نیم میشه. اگر 32 بود 16 گیگ میشه. استاد یک سوال من هستم. بگو این تا استاد دمی استک کیبل ها اگر ما بگیریم از پورت یک به یک و یک به یک وصل کنیم مشکل ایجاد میشه یا حتمی باید یک به دو شه؟ معمولا دیزاین از یک به دو است، یک به دو یک به دو است میکنیم کراس وره. ما شما در او سیستم وصل نمیکنیم، او تو یک استانداردش ایج اصلا اوتوری نیسته، به خاطر یکی دیگر باز نمیشناسن، کنکتیویتی نمیتن. استاد ببخشید می سویچ ها استاد مثال وصل کردیم یک تا یا مثال 8 تا یا 9 تا استاد باز وقتی که داخل آیس از این میشیم اینا را تمام پورت های از اینا رو که نشان میده اونجا مثال فاسیدرنیتی 0 بر 3 بر 0 بر 1 یا 4 بر 0 استاد اینا را میشه که کانفیگر کنیم که کل از اینا مثال 5 تا سویچ از 5 48 پورت که جمع کنیم کل از اینا استاد از مثال اگر فاسیدرنیت باشه همگی از اینا فاسیدرنیت 0 با همون قدر ادامه پیدا کنه تا 100 و 200 چقدر شوه؟ نه اوتوری نمیشه، به خاطر از که باز ما شما تفکیک کردن نمیتونیم اینا را و نمو سلات از یا که تفاوت داره، به خاطر از که تفکیک شوین اینا بفهمیم ما در واقع در کدام سویچ هستیم، کدام پورتا رو کانفیگر میکنیم. معمولا اوتوری نمیشن. نمبرایش میتونیم چنج کنیم، 1 2 3 و 4 میشه تا 9، ولی اوتوری نمیشه یا رو پشت در پشت بندازیم شانه. خب استاد باز چه سویچ ها چه قسم است؟ و کلش هم مثلا یک چه سویچ است بالای؟ نه اونا ما اینی گپ است. مثلا اونا اگه 12 سلات داشته باشه یا 9 سلات یا 8 سلات اونا ما مترست 2 بر 0 3 بر 0 4 بر 0 اونا ما اینی گپ است. خب استاد خواهش میکنم. استاد باشین یک سوال دیگه. همین چیزا مثل یکی ما استک نکنیم اینا تا نو سویچ است یا اونا میتونه بالاتر از اون باشه؟ چیز سویچ زیاد داره، حتی مثلا بالای نودا. مثلا اینی سعی کنین 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 دانه سویچ است. باز چیز سویچ پورتایش مثلا هر اینی میره هر سویچ زیر یا هر سلات زیر بگویم قابل چنج است. اگه ایترنت بود میتونین فایبر چنج کنین، فایبر بود میتونین ایترنت چنج کنین. و سعی کنین پورتا رو گفته هر پورتش 10 تا 40 گیگ سرعت داره. حال تکنولوژی که در سویچ های جدید سیسکو آمده در 3850 است، حتی در این پورت های ایترنت خود این پورت های کارج 45 میخوره 10 گیگ داریم. در پورت های فایبرش باز ما 40 گیگ داریم که سابق برعکس بود. در پورت های فایبر ما 10 گیگ داشتیم، در پورت های ایترنت 1 گیگ داشتیم، 1000 ام بی داشتیم. حال ایترنت جای فایبر گرفته، فایبر بالا رفته 40 گیگ شده. دیگه سوال؟
ریزیوم میکنیم، میریم در اینجا نو. آل سویچ های ما هر کدامش مستقل شد. کانفیگریشن ترمینال، هاست نیم سویچ 2 بیلو پایینی سویچ ماست، داون نشتیش میکنیم پایینی. شو ایدر چنل ببخشید، شو سپنینگ تری سمری انتر میکنیم. میس کانفیگریشن گارد بای دیفالت در اینجا منیبل است. آل سویچ های فیزیکال هستیم. خب ما شما اصلی میریم اینترفیس رنج فست ایترنت. اول قبل از اینکه کار بکنیم شو آی پی اینترفیس بریف بگوییم که کدام رنج است. 2 است. میریم کانفیگریشن ترمینال، اینترفیس رنج 2/0/47 الا 48 برش میگیم فست ایترنت 2/0/47 الا 48 برش میگیم نو شداون و برش میگیم که نو سویچ پورت. نو شداون نو سویچ پورت. باز میگیم که ما میخوایم میره اینترفیس عضو چنل گروپ بکنیم. چنل گروپ چی؟ چنل گروپ مثلا یک، هر دویش میگیریم. مود هر دو طرف چی باشه؟ پک پی هر چی که میخواستین. من میگیرم هر دو طرفش دیزایربل میگیرم. اگزیت دیگه نو سویچ پورت نگفتیم دیش باشین. میریم اینترفیس رنج فست اینترنت 2/0/47 الا 48 نو سویچ پورت. نو شداون نو سویچ پورت. اگزیت دیگه میریم اینترفیس رنج اینترفیس پورت چنل نمبر 1 را میگیم نو شداون نو سویچ پورت. آی پی آدرس میتیم 10.1.1.1 مثلا هر چی که میخواستین. 255.255.0 نو شداون. اگزیت اند شو ایدر چنل سمری برش میگیم برای شما نشان میده که آر دی فعلا لیر 3 است، راوتد پورت است و دی داون است. چرا داون است؟ خب به خاطر از اینکه ما هنوز اصولا کانفیگر نکردیم و پورت های ما در حالت استند بای است. اس چی شد؟ اس ای اس دیگه اس است میشه داشتیم. استند بای یعنی فعلا نه سسپند ببخشید. سسپند اس خورد است یعنی منتظر دیگه است طرف است. میریم کانسول ما را تبدیل میکنیم از یک سویچ ما در دیگه سویچ ما کانسول تبدیل میکنیم. پورتای پیشرویش دو دانه از ایترنت وصل کردیم 47 48. میایم در سویچ اولی ما انیبل کانفیگریشن ترمینال، هاست نیمش میگیم سویچ 1 چی باشه؟ اپ. اینترفیس رنج فست ایترنت 3/0/47 الا 48 نو شداون دیگه نو سویچ پورت. چنل گروپ 1 مود دیزایربل. اگزیت اینترفیس پورت چنل نمبر چند 1 نو شداون نو سویچ پورت. آی پی آدرس 10.1.1.255.255.0 هم تو بود فکر کنم او طرف هم نو شداون میگیم. اند شو ایدر چنل سمری آر یو. سعی کنین گروپ نمبر ما 1 است. گروپ نمبر ما 1 است. پورت چنل 1 آر یعنی راوتر نوره، یو یعنی این یوز است یعنی فعلا در حال استفاده است کار میکنه. پک پی 4748 شو آی پی اینترفیس بریف میایم پایین. در ورچوال بعض وقتا لیر 3 کم مشکل میته به خاطر از اون در فیزیکال برتون کار کردم. این دو دانه پورت ما و شما که اپ است آلریدی و یا پورت چنل ما که آی پی آدرس داره و به خاطر از یک چک کنیم پین کو 10.1.1 بر ما و شما اینال باید ریپلای بده. میبینین ریپلای داد خودش 10.1.2 بود. سویچ پالیش 10.1.1 اینال میتونین راوتینگ پروتکل کار کنین یا هر چیز دیگه که میخواستین. شو اینترفیس پورت چنل نمبر 1 این رو ما شما دین رو سر صحبت کردیم. آی پی آدرس، بندویتش، سپیدش کلان بر ما شما نشان میده. ممبرایش چنل ممبرش این موضوعات را گفتیم. یا از لیر 3 دیگه کدام گپ خاص نداشت. فقط یک موضوع میخوایم براتون بگم در ورچوالایزیشن بعض وقتا اینی مشکل میته. مجبور هستین یک دفعه دو دفعه سویچتان ریلود کنین یا اینترفیستان شداون نو شداون بگوین. دیگه نو سویچ پورت دیگه خیلی نقش داره. هم در پورت چنل باید نو سویچ پورت گفته شه، هم در اینترفیس باید نو سویچ پورت گفته شه. سوال اگر داشته باشین میریم سوالات جواب میدیم.